منبودم نمیدانم چه منزل بود شب جایی که من بودم به هر صورت بسمل بود شب جایی که من بودم به هر صورت بسمل بود شب جایی کہ من بودم پری پیکر نگار سر وقت لالا رخسار پری پیکر نگار سر وقت لالا رخسار سراپا آفت دل بود شب جایی کہ من بودم نمیدانم چه منزل بود شب جایی که من بودم رقیبا گوش بر آواز او در ناز من ترسا رقیبا گوش بر آواز او در ناز من ترسا سخن گفتن چه مشکل بود شب جایی که من بودم نمیدانم چه منزل بود شب جایی که من بودم به هر صورت بسمل بود شب جایی که من بودم خدا خود میر مجلس بود اندر لامکا خسرو خدا خود میر مجلس بود اندر لامکا خسرو محمد شمع محفل بود محمد شمع محفل بود شب جایی که من بودم نمیدانم چه منزل بود شب جایی که من بودم